موتور برقی خدمت شما عزیزان معرفی میکنم. موتور برق بنزینی کیپور مدل IG3000E هستش. اجزای تشکیل دهنده موتور: پنل کنترل، هندل، باک سوخت، موتور و ژنراتور. قبل از استارت موتور برق از مناسب بودن سطح روغن و پر بودن باک بنزین اطمینان حاصل فرمایید. این دستگاه به دو صورت استارت میشه، به صورت هندلی و الکتریکی. برای استارت اولیه ابتدا شیر بنزین رو باز میکنیم، سویچ در وضعیت آن قرار میدیم و ساسات رو میکشیم و هندل میزنیم. و برای استارت الکتریکی سویچ در وضعیت آن قرار میدیم و استارت میزنیم. بعد از روشن شدن موتور برق کلید اسمارت رو در حالت آن قرار میدیم. برای بازدید شمع ابتدا وایر رو جدا میکنیم، با آچار شمع بازش میکنیم و پس از سرویس یا تعویض دوباره سر جای خودش قرار میدیم. برای بازدید فیلتر هوا ابتدا کاور روش رو باز میکنیم، فیلتر رو خارج میکنیم و پس از تعویض یا سرویس دوباره سر جای خودش قرار میدیم. روغن موتور این دستگاه هر 100 ساعت و یا هر 6 ماه عوض میشه، به این صورت که اول باتری رو محل خودش خارج میکنیم، گیج روغن رو باز میکنیم، پیچ تخلیه روغن موتور رو باز میکنیم و پس از تخلیه کامل روغن دوباره این پیچ رو صفر میکنیم. و از محل گیج روغن نوع 15W40 به مقدار 600 cc به این موتور اضافه میکنیم. گیج رو میبندیم به هنگام خرید این دستگاه دفترچه راهنمایی به شما عزیزان ارائه میشه که قبل از هر اقدامی این دفترچه رو به دقت مطالعه فرمایید و در صورت داشتن هر گونه سوال فنی کارشناسان مرکز خدمات پس از فروش شرکت پارس یا پیشرو صنعت در خدمت شما عزیزان می باشد. با تشکر.